کنیم به فراد صدمه نزن. آخه چطور ممکنه؟ چطور میتونه فهمیده باشه؟ چطور فهمیدنش چه اهمیتی داره؟ اهمیتی نداره. بهتره زودتر تمامش کنیم. هرچی میگذره وضعیت پیچیده تر میشه. عجله نکنیم استاد. میتونیم از این بلند استفاده کنیم. بالاخره درویش پدر بزرگ بینش اگه میخواست صدمه بهش بزنه تا حالا میزد. حالا دقیقی بدجور دست و پامونو بست. حالا دفتر چه کنم؟ نمیتونم اینو حذف کنم زیاد. برو قشنگ نگاه کن من خطاش کجاست. ماما چه؟ چی کو؟ بکشه دهم بالا دیگه. خیلی خوب دستم رو بهت کن بابا. چند تا شد؟ 2 4 6 7 8 9 10 برو سر دیگه. تو نیست؟